دل کشور، از شهری دوشنبه شونمت، از دل کشور، از دل کشور. هموطنان میشنوه این زدنی دل، این زدنی دل. بار منم آن دل که زنم در بدنی دل، در بدنی دل. ای هموطنان میشنوه این زدنی دل، بار منم آن دل که زنم در بدنی دل. دل شاد کنه دست دل پاک زن سخنی دل. ای هموطنان میشنوه این زدنی دل، از شهری دوشنبه شونوه، از دل کشور. نبضی خوشی آمد تبا علی مادر، از شهری دوشنبه شونوه، از دل کشور. نبضی خوشی آمد تبا علی مادر. بر رقص درایم من از این شادی دیدار، بگذار شود در بزبای گریفتار. رقص دو بهر ساز دل و رقصیدنی دل. ای هموطنان میشنوید این زدنی دل، از شهری دوشنبه شونوه. سلام تماشابینان عزیز، امروز ما قرار داریم در خانه منیجه‌شون در زادروزی خواهرش فریده 18 ساله میشه. تورت ببینید چه خبر دیان در بیرون. با فکرم دخترو لیباس علیش کدستیان همه واشیان مدل های عروسی. نه فریده ماشا دیلا فروز همه اومده کیم بیغرد ای رحمان علی. فاتی سسیا گفتم فاتا سسیا داره. کانی منجا ترانه دستم کویس بیو. چه تاکختای ترگادی؟ تماشابینو چند قشت ما влог سیومکا نکردم. تنبلی باشه چی باشه نمیدونم. از بیگانی برامدیم گفتیم خونه چم تماشام خبرگیری میریم. ما چه خونه اومدم فطیر سامبوسا گرفتم. ده همینجا اسفنجی را نمی خونه چه را دید میخورم گفت قد دادش فرومن و نه جدتش داره رامون علی. اینجا پشت چه خونه راحت این فانتان مایدکی مونده. اون وقت این فانتان سویدنوی میشید ما می اومدیم اینجا خیلی دیگه خیلی دکده اینجا. اینجا میگذاشتیم میرفتیم اتوبوسی یک دسوار میشتیم مثلا اگونجا رفتنده اصلا که همون چی ده چه خونه را آدم میفرمود باید خیلی میگذاشتی با دوری دومیکو پارکو میرفتی. اینجا دومیکو خیلی چوبی کلونیش همی بود اولی هم ایستاده با مایده چه چند تا بود نه که سرودم نبود. نه اینو را ناو چسبوندیم. اسفنجار بیا بریم. نمیفروه
بیا پیش آب بریم چه این با عملی بوسوی خونگیش دوید پریدش سوار شیده ماشین این ایخ راه بود تماشا بینوی جرا محکم کردیم چه جرا محکم کردیم وای بارو چریخ موده نجرا محکم کردیم نخی این پیش فانتان میگذاشتی شو بخه میرفتی این دومیک چه ما فقط میگتیم این چی دومیک باشه این جایی که فانتان گیرون میکنن اما دومیکی فانتان بود بو نغاتا تماشا بینم ما رفتم و چند خبر گرفتم اومدم گستینچه تاجیکستان گستینچه اومدیم مهمان خانه راست دیگه ناومدیم رای اومدیم پارکوفکاش اومدیم نزدیکترین پارکوفکا که با مغازین دفاکتو نزدیکه همین پارکوفکای مهمان خانه برای پارکوفکا اینجا اومدیم ماشین موندیم اکاوزی میدرویم شما میدونه که لکسوس در راه مونده ممکن نیست برای میره با این مینو پارکوفکای چی مونده پارکوفکای مهمان خانه ده از مغازین دفاکتو میدرویم میبینیم یکون مایکوی سبوکاک باشه میگیریم این مغازین در این مرکز سودای سیاوشه نه مغازین دفاکتو لیبوسو تماشا بینو این مغازین رنگ هم مغازین تاکو هم خیلی در گرمانیا بودن هم نپادو بیای وایای ما اینجا اصلا اومدم که اگه فوتبال کوی موی ما گیریم بس خیلی تماشا بکنیم اگه اگه چی گرفتیم با من ویدیو میکنم نشون میتونم که ما چی گرفتیم تماشا بینو ما این مغازین یا دفاکتو برو اومدیم یاد چی گرفتیم مایکاچه برای اسفنجیور برای روشن بای نیست رفت استماک اسفنجیور خودش در اینجا فانتانای چیه تماشا بینو ما اومدیم خانه منیجه شد کسی ادرس منیجه نمیدونه خواستگاری پرزیدسته بود این ادرس اینا همه تیار شدن مرشد در اینجا بود میش اساس مرشد در اینجا بود از خانه میره تماشا بینم هم هوا گرمه که نگفتنی بازار آمدیم جوربی کلون یافتم 15 سومون بوده جوربی обычный هم 15 سومون خیلی پامپرز کاکسیگده گرفتم با همه چیز در کوریل تو ماشین کشوی رامونالیش مودا نشون چی گرفتم از همه چیز در کوری که در خدای ما بود نکی یول نمیدونم که جوش دیدن مخبر 20 سومون بوده 15 سوموناش هم بود 20 سوموناش هم 20 سوموناش گرفتم ایش و یک گفتک در گلوش شروع هم سخته کرد این رامونالی هم اومد گرفتی چیز ہوتا روزی دراز مونده کوچه قریب گذشت ساعت 3 شد اومدیم ماهیناو آشخری نگاه کنیم آشی ماهیناو یه روز ما بر وقتتر اومده بودیم یک پرس آش گفتیم سلات چه بینی قاقا گفتیم از سر بیار یه روز ما بر وقتتر اومده بودیم ساعت 12 نشده بودک ایمی سری دیگش کروچی آش کشید تخشرو چی نشده بود دم نخوردگی بود برای می روز گفتیم ساعت 1 شبه با بهزور میریم ساعت 2 اومدیم در منظره همی آش ولاگ امروزه به آخر میرسه و ولاگوی نو انتظار شوه همه خیر